ما هدف از اجرای این آزمایش رو جلب مشارکت جمعی کشورهای همسو و صاحب منافع در شمال اقیانوس هند، کشورهای حاشیه اقیانوس هند در نظر گرفتیم و با همکاری دو نیروی دریایی فدراتیو روسیه و جمهوری خلق چین 7 سال متمادی هست که این آزمایش رو در حال اجرا هستیم. کشورهای فرامنطقه‌ای ادعای زیادی دارند. مهم اینه اراده ما برای دفاع از منافعمون و همکاری کشورهای همسو در حال شکل‌گیری است و این ائتلاف انشالله بتونه روز به روز گسترده تر بشه و ما کشورهایی که به عنوان ناظر اومدن هم به جمع ما بپیوندن و بتونن یک ائتلاف بزرگ جهت دفاع از منافع مشترک و صلح در این منطقه داشته باشند.